چشمم خورد به یه سری کامنت ها، طرف میگه شاش تو ببینم. خب به هر حال شاش منو الان بعد از این دوتا پست آخری که دیدم، خب خیلی خیلی افراد مراجعه کردن و هی خواستن این کلیپ رو ببینن. خب شما میتونید جزو اونا باشید، برید شاش منو ببینید. من موهامو رنگ نمی کنم، شاید یه زمانی باز این احساس بیاد، ولی من موهامو دوست دارم، رنگ طبیعیم دوست دارم و موهامو نمیخوام رنگ کنم. حالا فعلا در حال حاضر نمیخوام. خب جنده ترین زن زمینی، خب ممکنه. خب من اصلا کلا مخالف جنده ها و فاحشه ها نیستم. هر کسی میتونه هر جور که دوست داره اسمی رو بذاره، ولی من تعریفی که از فاحشه دارم، کسیه که برای پول کار میکنه ولی من در روابطم با عشق و علاقه بیسش هست. ولی خب اینکه پیرزن حشری باشم، خب امیدوارم که اصلا از اینکه پیرزن باشم هیچ ناراحتی ندارم و بارها به شما گفتم که من اگر یه زمانی واقعا حشری بشم طوری که احساسات جنسیم خیلی زیاد بشه، واقعا خیلی خوشحال میشم، به خاطر اینکه میتونم خیلی همراه با نیازهای جنسی پارتنر هامم باشم. ولی خب این حس در من خیلی دیر، همیشه تو طول زندگیم اینجوری بوده. عواملی که باعث میشه که من حسم برانگیخته بشه یه عوامل ناشناخته است. من که خودم خیلی دوست دارم که این احساس در من تقویت بشه. نوشته موهای کست هم سفیده. خب بله، موهای کست منم هم سفیده هم سیاهه، مثل رنگ. خب به هر حال طبیعیه که شما سیبیلاتون، مگه سیبیلاتون سیاه میمونه؟ خب قسمت های مختلف بدنتونم خب موهاش تغییر، رنگش تغییر میکنه. خب انگشترت خوشگل طلاست. این انگشتر داستانش خیلی جالبه. حالا که گفتید، من یه کلیپ دارم این انگشتر، داستان انگشترهای زیبا که داستانشون و چجوری این انگشترهایی که من از حلقه های ازدواج یا حلقه هایی که از پارتنرام داشتم سرنوشتشون به کجا رسیده. و این حلقه هم از خیلی جالبه، گیزین خریده بود برای فروغ، میده به فروغ، فروغ هم میده به هدیه میکنه پارسال به من. در واقع هم انرژی فروغ توش هست، هم انرژی گیزینگ توش هست، هم کسی که میاره یکی از دوستانم به اسم بهمن هست. انرژی های مختلفی توی این انگشتر من هست. آره طلای و خیلی هم ساده. سایز سینه ها چنده بابا؟ من خودم سایز سینه هامو نمیدونم چنده. بارها بهتون گفتم من اصلا کرست نمیخرم که بدونم سایز سینه هام چنده. میخوای برای من کرست بخری؟ خب بیا تو پی بی بگو، شاید یه دفعه حسم برانگیخته شد، نمیدونم. آهان، یکی نوشته هم انرژی ینس. تو این انگشترم انرژی ینس نیست، چون اون موقع ینس تقریبا اوایل، دو روز بعد از تولد من یا یه روز بعد از تولد من فوت کرد، 2015. ینس اولا خیلی خوشحالم که شما ینس رو دوست دارید. واقعا هم ینس مرد دوست داشتنی بود، اما هم بسیار شدید عاشق من بود، هم بسیار شدید متنفر بود. یعنی در واقع دو تا احساس متضاد رو با من داشت. یعنی در این 15 سالی که ما با هم زندگی کردیم، 15 سال با من هم مبارزه کرد هم عشق ورز. یعنی خودشم خیلی تلاش میکرد، با چندین بار گفت من تلاش کردم که عشقمو بکشم نسبت به تو، ولی نتونسته بود. ولی خب حالا داستان ینس رو بذاریم کنار. من امروز میخوام واقعا خیلی چی میگم، به قول آلمانی ها لوکر، یعنی بدون هیچ فکری با شما صحبت بکنم و خیلی راحت بدون هیچ انرژی. کونت مو داره؟ کونم راست میگه یه ذره چنتایی باره، ولی کونم خودم که نمیبینم، ولی گهگاه که نگاه میکنم میبینم که یه چنتایی مو داره. از من تو دیگه چه چیزایی برات مهمه؟ اگه اینجا بودی میگفتم بیا این موهای کونم هم ببین، عکسش هم بگیر، هم ببر مال تو. خب این نوشته آبروی هر زن ایرانی رو بردی. خب من که امیدوارم که آبروی همه بره، یعنی نه فقط ایرانی ها، زن ایرانی بلکه مردهای ایرانی. و اتفاقا یکی از بچه‌ها یه سوالی کرده بود که نوشته بود آیا شما آبروی دیگران براتون مهم نیست؟ گفتم نه، برای من آبروی دیگران مهم نیست، چون آبرو که یک شعری هم در این رابطه دارم،
یه چیز بسیار مزخرفیه که شماها به خاطر این آبرو کلی زجر در زندگیتون کشیدید و خودتون خودکلاتون رو قاضی کنید ببینید چقدر به خاطر آبرو خرجای اضافی کردید، خرج نمیدونم عروسی ها کردید، ای وای آبرو آبرو آبرو. حالا آبروتون بذار بره، بذار بفهمه از همه مثلا یکی بفهمه پول نداری. خب ندارم ندارم. موقعی که من ایران بودم در به در شده بودم میگفتم خب در به در شدم، عکس یه سری میگفتم آخه چطور میشه یه خانم دکتر نمیدونم از آلمان اومده پول نداره، گفتم ندارم دیگه ندارم، در به در شدم و حالا چی میخواین قبول کنیم میخواین قبول. آبروی من میخواد بره، بذار بره آبروی همه شماها بره هم خوبه. اصلا آبرو یک مفهومیه که به مرور زمان از بین خواهد رفت و هر کس هر چی قدم قوی تر بشید متوجه میشید که بی نیاز از این آبرو میشید. آبروی هر زن ایرانی رو بردی، خیلی یکی از افتخارات منه که آبروی زنهای ایرانی رو ببرم و مردهای ایرانی رو هم ببرم. این آقایی هم که نوشته کست رو نشون بده هنوز اونقدر ارزش نداری که برای من که من به خاطر تو بیام کستم رو نشون بدم. حالا همین قدری هم که دارم برای شما نشون میدم اونم نه فقط به خاطر آقای محترمی که این اردو میده، بلکه به خاطر اولا که به خاطر خودمه، برای اینکه خودم رو دارم پرزنت میکنم، خودم رو معرفی میکنم و در این رابطه هم با خیلی کسا آشنا میشم. پس بنابراین ارد خودت رو بده، فعلا هم بخند، جز به همون کسایی هستی که فوش میتونی بدی و کامنت بدی و اینستاگرام برای همه شما آزاده، هر چقدر کاری که میخواید بکنید انجام بدید و اصلا هم با نگران نباشید، همونطور که گفتم راحت راحت صحبت کنید. در رابطه با اینکه یه آقای یا خانمی پرسیده بود دنیای بعد از مرگ، خیلی هم میگن پات لبه گوره، ای پیر زنی، ای فلانی بهمانی، کیم به فکر آخرت باش. اولا من به این خدا، خدایی که شما میگید قبول ندارم. اگر شما خدای خودتون رو میشناسید و خدای شما واقعا یک موجودیه که واقعیه، خب میتونست خودش مثل یه آدم یه موجود واقعی بیاد با من وارد صحبت بشه و حرف بزنه ببینم چی میگه اصلا. دوما اون دنیای آخرتی هم که برای خودتون ساختید و هپروت و مپروتی که برای خودتون ساختید که ای وای من در اون دنیا آمرزیده بشم و فلان بشم و گناه اینا نکنم، از نظر من اینا چرت و پرتاییه که تو مغز شما کردم و باعث شدن که شما همش بترسید. بابا طرف میخواد یه لاس کوچیکی هم بخواد بزنه با یه کسی، ای وای به خاطر آخرت این لاس هم نمیزنه. میخواد یک بابا بذارید اگه تو وجود شما یک جنده خابیده، یک دوز خابیده، یک قاتل خابیده بیاد بیرون دیگه. چرا من نگران این هستید که مثلا به خاطر خدا این کارو نمی‌کنی؟ می‌ترسی؟ پس در واقع همون زندگی، همون تمام اون چیزایی که شما دارید میگید تو وجودتون هست دیگه. همه هستش. پس شما فقط دارید سرکوبش می‌کنید. شاهکار اینه که بذارید هر چی که تو وجودتون هست نشون داده بشه. خدا و به خاطر هیچ کسی کاری نمیکنم، اول به خاطر خودم کار میکنم، بعدش هم در مورد این که هی شما فکر میکنید که ای وای این پیرزن، اولا من هر چقدر که سنم بالاتر میره از خودم بیشتر خوشم میاد، حالا از نظر شما زشت باشم هر چی باشم برای من مهم نیست، مهم وهله اول اینه که خودم لذت ببرم و لذتم داشته باشم. خب اینم از این، بیایم ببینیم که خب دوستان چه حرفایی زدید. آهان اینم به شما بگم، این بچه هایی که شروع کردن یک سایت های ضد من یا نقد من شروع کردن، من این حرکت رو نفسش رو درست میدونم و خوشم میاد به خاطر اینکه اینا شروع کردن به یک نقد من و میگن که ما بیاییم جلوگیری بکنیم از اینکه زیبا جوانان ما رو نمیدونم فلان ما رو به انحراف بکشونه فلان، ولی به هر حال یه برخورد منطقی میکنن. حالا این وسط هم یه سری حرفای میزنن که هست، ولی نیرو گذاشتن دارن نقد میکنن فیلمای منو، عکسای منو، کارای منو نقد میکنن، زندگی و من رو تحلیل میکنن و این ارزش داره. حالا مهم نیست چی بگم، مهم حرکتشونه و برای من قشنگ این حرکتشون.
ولی از این که میخوان منو به راه راست هدایت کنن، من میخوام بگم که زیاد زحمت نکشید که من رو درمان کنید یا منو به راه راست هدایت کنید، به خاطر اینکه بابا به زور که نمیشه که یه آدمی رو بخوایم، مثل اینه که بابا من گوشت خوک نمیخورم، تو هم باید حتما گوشت خوک نخوری. بابا یکی میخواد بخوره بخوره دیگه. من به کسی که مثلا فرض کن تریاک میکشه میگم برو بکش، اونقدر بکش، برو اینقدر که دوست داری، اصلا بذار هر کاری که میخوام بکنم بکنم، بس بکشه. این سیگار میخواد بکشه بکشه، میخواد بگه که سیگارم خیلی خوبه، تبلیغات در رابطه با بهتر بودن سیگار بکن، خب بره بکنه، بذار بره بکنه، بذارید بره بکنه، بذار تمامی هر آدمایی که بابا من کسی رو میشناسم که میگفت من عاشق هروینم، میگفت هروین و بالای زن و بچه‌م و فلان دوست دارم. خب حالا مثلا از نظر این هروئین خوب بود دیگه، حالا من بیام اینو ارشادش کنم هروئین بده، هروئین با بازار بکشه، بذار بکشه، هر کار میخواد بکنه بکنه. خب تو خودت رو تنظیم بکن، خیلی کار بزرگی بکنی عزیز من، کلاه خودت رو نگهدار. منم همین، من تنها کاری که میخوام بگم، میگم که خیلی کار بزرگی بکنم اینه که برای خودم رو خوشبخت بکنم. من الان مثلا چی میخوام بیام بگم که بیاید شاشکر بشید، من خودم الان مثلا دو سه باری که امتحان کردم مثلا برای خودم اونقدر جذابیت نداشت. حالا یکی میخواد وای مثل شراب شاش بخوره، بخوره. یکی میخواد مثلا ان بخوره، بخوره. که چقدر آدم های متفاوت وجود داره. حالا من بیام هی بگم که آره بیا به راه راست هدایت شو، بیا اون راهی که من میگم، بیا درمان شو. بابا یه کسی هم که میخواد درمان بشه خودش باید بخواد، نمیخواد درمان بشه. یکی اصلا میخواد معتاد بمونه، بذار بمونه، بذار بمونه. ینس بچه نداشت. چرا؟ ینس 5 تا بچه داشت، 6 تا نوه داشت. ولی خیلی جالبه یه چیزی، حالا سوال جالبی پرسید من بگم. ینس موقعی که من باش آشنا شده بودم به بچه‌هاش گفته بود نه به من بگید بابا، به نوه‌هاش هم گفته بود، اینجا آلمانی میگن به پدر بزرگ اوپا، گفته بود به نوه‌هاش هم گفته بود به من نگید اوپا. من میخوام برای خودم زندگی کنم، من وظیفه خودم رو یه زمانی یه مدتی وظیفه داشتم انجام دادم، حالا میخوام اگه 10 سال از زندگی من مونده اون کاری که دوست دارم انجام بدم. من تازه باهاش آشنا شده بودم، گفتم واو چقدر جالبه این آدم مثلا به بچه‌هاش گفته نمیخوام همینطور بیاید سر من، نمیدونم نوبت رو بیاری پیش من نگهداری. خیلی برای من جالب بود، خیلی. اون ابتدا واقعا به خصوص اون 2 سال اول، یعنی لحظه به لحظه من از ینس چیز یاد میگرفتم و اصلا اینقدر برام این مرد جالب بود. بعضی وقتا 9 ساعت حرف میزدم، اولین پارتنری که بیشترین حرف رو زدم من ینس بوده، به خاطر اینکه اینقدر که این مرد تجربه داشت، اینقدر که خودش بود، حرفای خودش رو میزد. البته حالا کار ندارم که بعدا مخالف من میشه و با من مبارزه میکنه، ولی مهم اینه که اون کاری که دوست داشته انجام میداد و حرفاشو میزد. مثلا توی مادرش که فوت کرده بود جلوی تمام خانواده گفته بود من گریه نمی کنم، سیاه هم نمی پوشم. رفته بود اونجا، بچه هاش بهش چپ چپ نگاه می کردن، گفته بود نمی خوام گریه کنم، من حس گریه ندارم. الکی مثل تمام این آدمایی که میان این همه گریه میکنن، گریه نمیخواست بکنه. گفت نمیخوام به من بگید پدر بزرگ، نمیخوام به من بگید پدر، بابا بابا، من میخوام برای خودم باشم. خب من خوشم اومده بودم. نظرت در مورد مرگ؟ این سوال خوبیه. من در مورد مرگ برای من خیلی قشنگه و فکر میکنم که انسانی که مرگ رو همونقدر قشنگ ببینه که زندگی رو، خیلی احساس قشنگی میکنه و ترسش از مرگ میره. وقتی شما از یعنی مرگ روی تولد دیگه ای بدونید، هیچ وقت حسرت نمیخورید. من یادمه موقعی که کوچیک بودم، اونقدر که ما رو از مرگ و جهنم و فلان و اینجور چیزا ترسونده بودن، سن ما بالا میشد حسرت میخوردیم به سنهای کوچیک با پایین تر. واقعا مثلا یه دفعه میگفتم مثلا من مثلا 20 سالمه، اون یکی الان از من، اون از تازه به دنیا اومده، اون از من جلوتره، فلان فلان. این یه همچین تصوراتی میمد توی ذهن هر کسی. ولی وقتی شما با تمام برهه های زندگیتون آشتی بکنید، اصلا وقتی که مرگم میاد اصلا استقبال میکنید خیلی قشنگ، اصلا خودتون میرید پای من، احساس میکنید که من الان باید مثل یک
بهار که میاد شما، بهار تولد دیگر طبیعته، زمستان مرگ. شما ببینید مرگ چیه؟ زمستان چقدر قشنگه، پاییز چقدر قشنگه، تابستون چقدر قشنگه، همشون قشنگه. بنابراین مهم اینه که دیدگاهتون، نگرشتون به پدیده ها زیبا بشه. وقتی که زیبا میشه خب دیگه نمیترسید، همه چی رو قشنگ میدونید. مثل درخت ها وقتی لباس ندارن برهنه میشن دیگه، اون هم موقع زمستونشونه. خب بذارید کامنت ها رو ببینم، امروز دلم میخواد که همین کامنت ها رو ببینم. زیبا جون یه سوال در رابطه با دوران زینبتون دارم، حس بهتری داشتی یا دوران زیبا؟ من در هر دوره‌ای که بودم همون دوره رو خب دوست داشتم. من دوره زینب موقعی که مذهبی بودم واقعا عاشق مذهب بودم، یعنی حتی من یک سال و نیم روزه که بودم، الان که مثلا الان اصلا نمیتونم حتی گشنگی رو تحمل بکنم. این که دوره‌ای که روزه میگرفتم، اون روزه های مثلا طولانی رو میگرفتم، یا مثلا نماز شب رو به خودم واجب کرده بودم، خب لذت میبردم. میدونی انسان بعضی وقتا حتی در اون ریاضتاش لذت میبره. من از چادر انقدر لذت میبردم، چون اون چادری که واسه همینه یه سری کسایی که توی چادر میپوشن و اینها، احساس اینا یه نوع تو خودشون، یه مرحله ای از من بوده، خب اونجا هم لذت میبردم. ولی من الان حاضر نیستم به دوران زینبم برگردم. مثلا فرض کنه یه خرچنگ که یه پوسته ای رو در یه مرحله داره، در مرحله مثلا 6 ماهگی خودش، وقتی که این پوسته رو داره، این پوسته رو میندازه در مرحله مثلا 2 سالگی، یه پوسته دیگه ای میاد. این مرحله ای که شما، مرحله 2 سالگیش یه پوسته ای که داره، این مرحله ای که برای مثلا 4 سالگیش اون تنگه، بنابراین خفش میکنه. منو اگه الان بخوان برگردونم به دوره زینب، که بر نمیه چون به اون دوره هم برگشته نمیشه، دوست ندارم، اون پوسته برام تنگه. واسه همینه که یه سری کسا هم که میپرسن نظرت در مورد مذهب، من مذهب دیگه برای من کمه، مثل یه غذای کوچیک، غذایی بوده که به یه بچه میدادن، بچه حالا بزرگ شده مثلا همش به شیر بدید، خب نمیخواد دیگه، میگه من یه چیزای دیگه هم میخوام. من موقعی که مذهبی بودم از مذهب یه سری چیزایی رو میگرفتم که برای من لذت بخش بوده، بعد از یه مقطعی دیدم که نه، این برام کمه، و بعد به تناقض در رابطه با یه سری ابعادی از مذهب رسیدم که قبولش نداشتم. برای همین تونستم جلوش وایستم و اون پوسته رو بندازم بیرون، مثل یه تخم مرغی که قشنگ رشد میکنه بعد به یه جوجه تبدیل میشه. خب جوجه رو که نمیخواد دیگه، نمیتونی شما دیگه برگردونید که به تخم مرغ، به خاطر اینکه اون جوجه رو اگه برگردونید خفه میشه، احساس بستگی میکنه. من هم برای همین از دوران زینب خودم ممنونم، ولی الان لذتم معلومه بسیار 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 بیشتر از اون دوره هست. واقعا متاسفیم که تو آدمای عقده‌ای داریم که فقط مغزشون به سکس فکر میکنن، از اینجا اومدن فلانو بفهمم، فقط اومدن بی احترام. ببینید من حالا نصف این کامنت رو خوندم. ببینید به سکس فکر کردن یه نیازی، یک اولا که الان تو جامعه ما مردم دارن به سکس، در مورد سکس جرأت کردن حرف میزنن. همیشه بخشی از نیازه در همه مراحل زندگی انسان، سکس خیلی مهم بوده برای انسان، بهش فکر میکرده ولی نمیتونسته بنابه اون تربیتی که ما داشتیم، بعد بنابه اون رسانه هایی که بوده. الان این اسمارتفون دنیا رو تغییر داده. شما ببینین این اسمارتفون اینقدر اینفورمیشن ها رو در عرض چند ثانیه به همدیگه انتقال میده. شما در رابطه با سکس هم اینفورمیشن ها بوده، انتقال پیدا میکنه. بعد یه سری کسایی که خب در این زمینه تو جوامعی مثل ما که کمتر صحبت کردن، خب معلومه تقاضا زیاده دیگه، چون که کم بوده تو این زمینه. مسئله ای مثل ورزش نبوده که مثلا ساعتون کانال ورزشی داشته باشیم. شما تو کانال سکسی داری، تو ایران داری، و معلومه که بایستی افغانستان، کشوری مثل افغانستان در پورنوگرافی، در دیدن فیلم‌های پورنوگرافی آمار اول آورده، بعد کشوری مثل کشورهای شرقی. این آمار در کشورهای اروپایی بالا نیست. پس به خاطر اینه که
بستگی هایی که هست. بنابراین به سکس فکر کردن بد نیست، درباره سکس صحبت کردن بد نیست، و این همه گرایشات مختلفی که مردم الان دارن جرأت میکنن، شما این وای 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 این چیزا رو مطرح میکنید. بذارید اصلا آدما بیان. هر چقدر الان درباره سکس صحبت بشه کمه. شما چند نفر سکسولوژیست دارید؟ چند نفر دارید؟ واقعا اونایی هم که درباره من میگم من تخصص ندارم راست میگم. من تجارب شخصی خودم رو دارم میگم. من تخصصی ندیدم، من دوره‌ای ندیدم. ولی توی جامعه ما مگه چند نفر مثلا الان شما ارتبط الان بخواید، ارتبط بخواید، چقدر ارتبط هست؟ هزاران دکتر. من اون سالی که فارغ التحصیل شدم 60,000 تا دکتر بود. خب همه دکترها، دکتر زنان بخواین، دکتر پوست بخواین، دکتر فلان بخواین، هستش. خب الان یکی بیاد در مورد جوش صورت صحبت بکنه، نمیگید اوی متاسفم از این که کسی به جوش صورت فکر میکنه. بابا خب داره میگه. بذارید الان اصلا هر چقدر در این رابطه صحبت بشه کمه، و ما باید اصلا تو این زمینه کانال داشته باشیم، تو این زمینه متخصص داشته باشیم، باید یه تو دانشگاه ها درس داده بشه. زیبا، من کاری ندارم به اعتقادات، ولی از رک بودنت خوشم میاد. مرسی، ممنونم. و واقعا اگر ما فضایی ایجاد کنیم که همه بتونن حرفاشون رو بزنن، خب بعد شما میبینید که واقعا چقدر انسان ها از همین صادق بودن، از همین صداقت، از همین رک بودن لذت میبرن. ممکنه وهله اول براتون سخت باشه، بگه این خانوم خیلی راحت وای میسته میگه من جواب سلام شما رو نمیدم. بابا من دلم نمیخواد بدم. هزار نفر به من سلام بفرستم، من سلام علیکم، سلام علیکم، مرسی، حال شما خوبه، خواهش میکنم. بابا دیوونه میشم دیگه، یه ذره حق بدید. این همه آدم، من اصلا یک بار توی یه جایی بودم هی میدم حوصله نداشتم، حتی مثلا سرمو بهید مثل توتی سلام علیکم، سلام علیکم، سلام علیکم، نمیخوام. بابا من الان تمام دوستانم همه میدونن، هیچ کس اصلا زنگ میزنه طرف زیبا فلان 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 کار خودشو میگه. خب راحتیم، همه راحتیم. زیبا من اون چیز مثلا هیچ کی به من زنگ نمیزنه، زیبا خواستم حالتو بپرسم. یکی میگه آخه شاید کار ضروری داشته باشه. بابا دوستان حالا من اینا میخوام یه کلیپ بکنم، هر کس کار ضروری داره برای کار ضروری. من در موقعی که غذا میخورم، در موقعی که روابط دوست دارم، مهمان دارم، فلان دارم، اینا من جواب نمیدم به کسایی که هست. چرا جواب نمیدی؟ معلومه دوست ندارم مثلا جواب بدم. اینا رو بفهمید که بابا بذارید که انسان ها یک بار بر مبنای اون احساسات خودشون انجام بدن. هی درست نیست، درست نیست، درست نیست. بابا ول کنید دیگه، ول کنید. چقدر ارشاد بابا بسته دیگه، گورو گشته ارشاد بستتون نیست؟ دم به دم ارشاد میکنن شما رو، حالا شما هم خودتون شدید ارشاد. بازم یه چیزا یادم میاد بهتون بگم بخندید. با سامان داشتیم، ما از میدون ولک میگذشتیم، ما همش از اون بالای میدون ولیه است، انقدر ما همدیگر رو میبوسیدیم تو خیابون، خیلی با تعجب نگاه میکردن. آقایی اومد جلوی ما، دید که ما همدیگر رو میبوسیم، بغل کردیم، جلو گشت ارشاد است. بهش گفتم که فعلا که گشت ارشاد من تو شدی. بابا حال با ما، حال ما داشتیم حالا همدیگر رو میبوسیدیم، کیف میکردیم با هم دیگه، کیف ما رو به هم زدی به خاطر اینکه گشت ارشاده. بابا گشت ارشاد حالا بذار برسیم بهش، هی دارید ارشاد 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 ارشاد. یا مثلا فرض کن من رفته بودم، میخواستم سال 2008 برگردم ایران، رفتم اونجا رو سری سر نکم تو سفارت، اوه همین اونایی که بودم، مشتریایی که اونایی که مراجعه کننده، گفتن که تو باید اینجا روسری سر کنی. گفتم من نمیخوام سر کنم، اون کسی که میخواد روسری به من سر کنه سر خودش روسری میده دیگه، خودش به من مانتو میده دیگه، من چرا الان سر کنم؟ الان اتفاقا هم اینجوری شد، من رفتم اونجا مصرف بدون روسری، همه نگاه میکرد، خانم خانم، گفتم به مراجعه کننده ها میگفتم با بس ارشاد نکنید، ول کنید این فرهنگ ارشاد رو، ول کنید. خب مراسم کیرپرستان دیگه چیه؟ مراسم کیرپرستان که من یک کلیپ دارم، مراسم کیرپرستان به مراسمی هستش که توی کشور خاور دوره کجا
چین و نمیدونم اون جاها تایلند و اینها این مراسم دارن هر سالم انجام میدن و بعد دیگه مثل شما که نشست نمیریم ماه محرم میرید امواد که صد تا کار میکنید اونام با کیر این کار میکنید. شما نمیدونم توق برمیدارید چیچی برمیدارید اونام کیر برمیدارن نمیدونم میبرن آی اون کیر برمیدارن نه گلاب میریزن نزب میکنن ای کیر نظر ما رو برآورده کن فلان کن. خیلی جالبه اگه میخواین فیلم کیر پرستان رو میخواد بیاد از من بگیره توی پیوی من تو تلگرام. آه راستی یه چیزم بگم بابا این هم تو پیوی تلگرام بابا هی نگید که نمیدونم ما نمیتونیم باز کنیم. زیبا ناوک ات زیبا ناوک آخرش یک داره. این یه سری دوستان یا افرادی که میخواستن که مثلا بر علیه من کار بکنن صفحات فیک درست کردن که هر کسی میخواد که اینا رو سرچ کنه برن توی صفحات اونا خب بذار اونا هم هر کاری که دوست دارن انجام بدن اب ندارم. تو نماز شب میخوندی؟ آره یه چیزی جالبی که براتون بگم در رابطه با نماز شب، من اون موقع که مذهبی شده بودم واقعا به قول یه سری کسا همیشه افراطی بودم و همیشه افراد که همیشه هم میگم تهش رو میخوام، هر چیزی رو نمیخوام که نصف نیمه بگیرم بعد اسمش رو تعادل بذارم. بعد گفتم چرا پیغمبر خدا به پیغمبر نماز شب رو واجب کرده؟ فقط پیغمبر نماز شب واجب بخونه؟ اون موقع گفتم نه منم بر خودم واجب میکنم، یعنی در واقع نماز شبی که بر پیغمبر واجب بود من بر خودم واجب کرده بودم. آره خب چه پدری از من در من سر این نماز شبا واقعا چقدر بلا سر من ریاضت ها به خودم دادم. بله من از نماز شب آنچنانی رسیدم به اینجا. شب اول قبل کونت میذارم به خاطر این عزیز من. شما نگران شب اول قبل منی؟ شما شب اول قبل من خودم نگران من نیستم. کاسه داغتر از آش نمیخواد باشی. بذار برای من سر من میذاره که کونه من میخوام بذارم بذار بیا. خیلی جالبه نکیر منکرایش نکیر مکیر انکر منکر نمیدن چیه این چیزای شما هم اونا هم بزن شما تخصصشون اینه که کیراشون رو خیلی باحاله تو کونت میذارن، یعنی خدای شما هم بکنه ها نکیر منکراتون هم بکنه. جالبه وقتی که خودتون یه حرفی میزنید فکر کردید بهش کوتاه حرف بزن. راست میگه هر چقدر کوتاه حرف بزنم خیلی خوبه. تو فکر کردی دکتری؟ من فکر نکردم دکترم. من دکتر هستم مدرکشو دارم. حالا این دکتری نمی کنم یه چیز دیگه است. حال هاست که پزشکی نمی کنم دیگه. تو فکر کردی دکتری؟ خب حال دکتری حالا شما فکر میکنی این همه دکترهایی که مدرک دارن خیلی مثلا آدم های بزرگی هم. بابا این چیزها رو ول کنی اینا همش اسمه. من حتی دارم من به کسی نمیگم به من بگو خانم دکتر، اسم من همینه بگی زیبا کافیه. اینایی که تصمیم داشتن لایو منو خراب کنم من گفتم حالا چیکار کردن. من یه سوال دیگه رو بچه ها جواب میدم در رابطه با یه خانومی که سوال کرده که زیبا خیانت رو میشه تعریف بکنی؟ از نظر من خیانت این نیستش که مثلا مردی در اینی که زن داره یا زنی که شوهر داره مثلا با یک مرد دیگه بخوابه یا مثلا سیکس داشته باش. ما معمولا خیانت رو اینجوری تعریف میکنیم، ولی خیانت کلن که حتی توی رابطه مالی ممکنه پیش بیاد، توی قراردادی پیش بیاد، تو هر مسئله ما میتونه یه همچین مسئله پیش بیاد و اون موقعی هستش که انسان برخلاف اون قراردادی که با هم دیگه گذاشتن انجام بده. مثلا شما فرض کنید که ما قراره که یک پولی رو با هم دیگه بذاریم، بعد طرف یه دفعه میاد بدون این که به شریکش بگه این ضربه رو میزنه. حالا بیان تو رابطه زناشویی یا تو رابطه ای که دوست دختر دوست پسر هستن، به نظر من با هم دیگه انسان ها دو تا رابطه ای که با هم دارن اینقدر با هم تفاهم داشته باشن که تمام یعنی بیس رابطهشون صداقت باشه و همه حرفاشون رو به هم بزنن حتی از گرایشات خودشون. من باور میکنید که چقدر به من مراجعه میکنن در رابطه با کسایی که مشاوره میخوان که میگن ما بابا با همسرمون نمیتونیم، احساس خوبی نداریم برای رابطه جنسی. من با همسر مثلا عاشق دوست شوهرم شدم، با برادر شوهرم خوابیدم فلان فلان. اینها همش از کجا میاد؟ از ترس. تو رابطه صمیمیت نیست،
عشق نیست، محبت نیست، شما اونقدر پایبند قراردادها هستی، خب خیانت به وجود میاد. شما این هم خودتون رو ضربه میزنه، هم طرف مقابلتون رو. این برای شما یه عقده میشه، یه کمبود میشه، همش میترسید ای وای، مثل اون پسره که میترسید که مثلا آبروش بره. اون کسی هم که خیانت میکنه در زمینه های زناشویی از ترس عدم رابطه خوبی رو داره. به من هیچ وقت حاضر نیستم این کار رو بکنم و میگم بایستی شعور من همراه با اون احساسات من باشه و من باید بتونم اون قرارداد، اون حرف، اون صحبتی که دارم رو به حداقل تکلیفش رو روشن کنم. اگر از ابتدا شما وارد یک قراردادی نشید و اگر از ابتدا حتی این قرارداد رو میخوای فسخ کنی، بیای مثلا با همسرت یا دوست پسرت یا چیز میگی ببین من میخوام بیس رابطمون هر چی که داریم به هم بگیم. بابا من کسایی رو میشناسم که یه خرید کوچیک رو نمیتونه مخفی میکنه، حتی تو رابطه خودمون با هم پدر مادر مامانم میگم حاجی نفهمه اینو گرفتم، حاجی قیمت اونو نفهمه. خاله من میترسید از این که مثلا شوهرش بفهمه. این رابطه است، این معلومه که خانه از پای بست ویرانه. ویرانه یعنی بیسش راحتی نیست، صداقت نیست. کسی که حالا کسی این خیانت رو کرد، حالا من الان به اون خانمه میگم این، چون معلومه با این سوالش شوهرش مثلا فرض کن رفته با یه زن دیگه ای خوابیده، اصلا نه آسمون به زمین رفته نه زمین به آسمون رفته، هیچ اتفاقی نیفتاده، یه کیلی تو کسی رفته، یه کسی هم این کاری کرده. حالا اینقدر بزرگش نکنید که ای وای تو خیانت کردی فلان کرد. ببین تو رابطه برگرد همیشه به خودت، یه همچین اتفاقی که میفته برگرد به خودت بگو من تو رابطه چیکار کردم که این شوهر من نتونسته حرفشو بزنه، یا دوست زن من نتونسته به من این حرفو بزنه، رفته خیانت کرده. حالا میخواید این کارو چیکار بکنید؟ با یک خشونت، با یک فلان زندان، با این که نمیدونم خانواده رو به پای بکشونید. میدونید که این زن من رفته با یکی خوابیده چیکار کرد؟ بابا خوابیده که خوابیده، حالا یه کاری شده دیگه. حالا اینو چرا اینقدر پیرن عثمان میخواید بکنید؟ ببین عزیز من، عزیز من میخوای از این بعد با یک کسی بخوابی؟ بیا به خود من بگو، بیا به خود من بگو. دختری از استرالیا با من تماس گرفته بود، میگفتش دوست پسر من رفته با یک نفری خوابیده، من میخوام بکشمش. به من بگو، حس انتقامم فلان نمیدونم نمیتونم، حس این که من اینو باید بکشمش. بابا چالا چی شده باش خوابیدی نوش جونت؟ من نبودم رفتی با یکی دیگه خوابیدی، خوب کارگری به من معرفی کن، معرفی کن منم آشنا بشم. و همین مسئله ممکنه برای تو پیش بیاد، خب همین کارو میکنی تو مثلا در رابطه با اون و برمیگرد میگه خب منم این دوستم رو به تو معرفی میکنم، من به تو معرفی میکنم. حالا شما آی حکم قتلشو بکه برید نمیدونم چیکار کن فلان کن نمیدونم آی چی، هیچی نشده. باور کنید هیچی نیست. من خودم یه بار با دوستم قهر کرده بودم، احمد یه بوده، بعد تو فاصله دیدم که رفته، گفت تو باز اول بود، گفت من رفتم با یه دوزنی خوابیدم، گفتم خوب کاری کردی، خوب کاری کردی، من نبودم رفتی با یه کسی که خوابیدی، خوب کاری کردی، حداقل فشار روحیت که رفته. اگه قراره با یه دونه کیرتو کسی رفتن رابطه شما به هم بخوره، خب بذار بخوره، بذار به هم بخوره. اگه قراره با یه نفر دیگه با آشنا شد به هم بخوره، خب بذار بخوره. حالا من خیانت خیانت خیانت، بابا این خیانت اینقدر بزرگ نکنید، این خیانت نیست. خیانت اونجاست که شما فضایی رو ایجاد میکنید که طرف تمام مدت، تمام زندگیش، تمام دورانی که داره در ترسه، در ترسه. بابا شما برید مادراتون رو نگاه کنید، بابا اون برو خالت رو نگاه کن، ما که فامیلمون اینجوری بود، همه رو، من همه رو، هیچ کسی رو نمیدیدم که برای من بگم واقعا ازدواج خوبه. از کوچیکی همیشه میگفتم چقدر ازدواج مزخرفه، چقدر رابطه اون مزخرفن، این به اون دروغ میگه، اون به اون دروغ میگه، این بعدا میگه من و تو تا آخر با هم هستیم. اینو چرته بابا. حالا این طرف بیا خیانت میکنه دیگه. ایرانم که دیگه مردا دستشون افتاده بود که اگر زنی با یک کسی دیگه ای با خوابید و فلان و اینجوری دیگه حکم قتلش هم داره.
خوشبختانه انقدر زن ها این کارو کردن، انقدر این کارو کردن دیگه اینا عادی شده. الان یه چیز باز اینجا براتون بگم، بخندیم. توی ایران که بودم خیلی برام جالب بود، تو مطب هم میمدن دو زنایی، میگفتن همشون دوست پسر داشتن، میگفتن که اگه زنی دوست شوهر دار دوست پسر نداشته باشه اووره. من تا اونجا بردی بودم اوور یعنی چی؟ منی که از اروپا اومده بودم اونجا میدیدم که ایرانی ها چه روابطی رو دارن. حالا که عادی شد، یا شوهیه آقای دیگه به من زنگ زده بود که زیبا خانم میخواستم از شما یه مشورت بگیرم، دوست پسر زنم خیلی رابطهشون با هم صمیمی‌تر شده، میترسم که رابطه‌مون به هم بخوره، نظر شما چیه؟ من اینو به خیلی از بچه ها که توی آلمان هستن بهش تعریف میکنم، بچه ها بیاید ایران رو نگاه کنید، شما فکر میکنید میگه دوست پسر زنم رابطهشون خیلی با هم صمیمی شده، رابطه ما به هم نمیخوره، با من مشورت اینجوری میکرد. حالا برگردیم به همه مسئله خیانت. اولا که خیانتی که من این خانم اونجوری معرفی کرد، یا اون خانم دختر خانمی از استرالیا که داشت دیگه میمرد و میام باید اصلا میخواست ارطغرل شده بره پسره رو بکشه، که اصلا حالا خوبه که فاصله پس دوست پسرش کانادا بوده، خودش تو استرالیا بوده. ببینیم ماها همیشه میاییم معلول رو میگیریم، مسائل رو نمیتونه حل کنه. مثل کسی مثلا تو جامعه ما که هی میان مثلا فرض کنن که اون دزده رو میخوان، دزده رو دستشو میبرن یا نمیدونم، و خوشبختانه که حالا این مسئله که خیلی کمتر شده، یا مثلا این برنامه هایی که طرف فکر میکنه که با یه همچین چیزایی میتونه مسئله رو جامعه رو حل کنه، هر روزم بدتر میشه. یا مثلا یه زمانی معتادا رو می‌خواستن نمیدونم اعدامشون کنن، نمیدونم اتریاکی کیلو یه گرم می‌گرفتن فلان می‌شد، بعد از یه مدتی خودشون هم متوجه میشن که بابا این معلول رو می‌گیره. شما در رابطه با مسئله خیانت بیاید نگاه کنید ببینید اصلا بیس رابطتون چیه، ریشه‌ها رو نگاه کنید. وقتی ریشه این مسئله رو نگاه کنید تازه متوجه میشید که قراردادهای رابطتون چیه. اولا اصلا این قراردادهای القایی از جامعه ماست. خودتون بیایید یه چیزایی رو ایجاد کنید، فضا تو روابط. واسه همینه که من اصلا زیر بار این قراردادیه، مثلا فرض کنید یه ملایی بیاد به من انجزا بگو که منو نمیدونم حلال بکنه پلال کنه که من با اون آقا بخوام بخوابم. خب چرت دیگه، این قراردادی که مثلا اجازه بزرگانی باشه و فلان این چیزایی که هست. به هر حال میخوام اینو بگم که شما هم تو اون روابط خودتون برید ببینید بیس اون روابطتون به چه بنیانیه و ریشه ها رو بگیرید و بعد ببینید اصلا این خیانت ها پیش نمیاد. اگر هم روابطی با کس زن و مردی توی جدیدی تو روابطتون ایجاد شد، اونام با نظر و توافق شما ایجاد میشه. خب دوستان به آخرات داریم میرسیم. خب یکی هم نوشته تو بهترینی، مرسی.